بالاتنه هر کدوم از اطرافیانم میذاشتن روی این چادر میومد رو پاها رو میگرفت. من دهه 60 ام. اینجا کی دهه 60ه؟ دستا بالا. یه دست به افتخار دهه 60 بزنید. گوه ترین دوره همین دهه 60. فقر، بدون امکانات، جنگ، بلا تکلیف. دهه 70 80 جنگ ندیدن. 12 روز جنگ شد، پست و استوریاشون شروع شد. صدمات و لطمات جنگ هیچگاه از روح ما بیرون نمی رود. داداش تو تنها صدمه ای که دیدی این بود که تو ترافیک جاده شمال گیر کردی. ما با شیلنگ زیر بمبارون صدام و پدر مادرمون کتک میخوردیم، یه بارم از این زرای روانشناسی نزدیم. هر جایی هم که دعوت میشیم مهمونی دامن ختم سرونمون رو میبریم اول تا آخر مجلس رو میرقصیم. بعد تراپی سرخود بودیم بچه‌ها. مامانه میومد تو اتاق ما رو میزد، از اتاق میرفت بیرون مثل سگ از درد به خودمون میپیچیدیم بودیم اصلا هم دردم نیومد. سال 1370 لحظه سال تحویل توپو که زدن پدر مادرها اسلحه ها رو گذاشتن زمین، گفتن دیگه بچه‌ها رو نباید زد، برای روحیه‌شون خوب نیست. ما دهه 60 روح نداشتیم، تو کالبد ما بودن. ما رو میزدن، بچه‌ها رو الان شماتت میکنن. چقدر قشنگه. آدم فکر میکنه به جای مامانش یه خانم چربوش با شلاق میخواد بیاد تنبیهش کنه، خوشش میاد. ما هیچ امکانات خاصی نداشتیم. ما یه دونه برنامه کودک و کارتون درست نداشتیم. یه مزخرفی داشتیم بهش میگفتیم برنامه کودک. 55 دقیقه یه خانم مجری میومد ما رو نصیحت میکرد. 5 دقیقه کارتون بود. خانومه انقدر صورتش مشخص بود نصفش سیبیل بود. ما از صداش میفهمیدیم این خانومه. تا میشه روی صندلی شروع میکرد بچه‌های قشنگم، گلای تو خونه، یه خورده برید عقب‌تر چشای قشنگتون ضعیف نشه. ما بچه احمق فکر میکردیم همینجوری که ما اینو میبینیم اینم ما رو میبینه دیگه. میرفتیم عقب‌تر. یه خورده برید عقب‌تر، ما میرفتیم عقب‌تر، میگفتیم لج میکنه کارتون نمیذاره. یه خورده دیگه عقب، ما میرفتیم عقب‌تر. یه خورده دیگه عقب، بابا نکن ما یه تلویزیون سیاه‌سفید انقدی داریم نمیبینیم. به محض اینم که برنامه کودک شروع میشد مامان با اون دروغ تاریخی میومد تو. بچه‌ها بشینید کارتون ببینید، من برم همون پشت باباتون رو کیسه بکشم. خدا ببین من میگم حسین حاصل رابطه سرپایی فوشه، نباید بگی من اینجوری بودم. بچه یه دونه حاصل رابطه سرپایی دارید؟ ما باور میکردیم، ما در 60 خیلی ساده بودیم آجی. باور میکردیم الان این کانالای اینستاگرام و فلان و این گوشی آمده همه چی یاد گرفتن. ما یه گوشه انقدی داریم، بابای این آقا شوهرمه من میشه، یه SMS میفرستاد هفته یه بار اوج خلاقیت، این پیام رو برای 8 نفر بفرست، خبر خوشی در راه هست. یک نفر کوتاهی کرد عصای موسی زد نصفش. آجی ما از عصای موسی میترسیدیم میفرستادیم. الان نوجوان میشینه میره تو اینترنت فیلتر شکن روشن میکنه، کانال 2x لارج 3x لارج هر چی دلش بخواد سرچ میکنه میبینه. ما این چیزا رو نداشتیم. کل خاطرات دوران نوجوانی من با یه دونه عکس جورا پاریزیان انقدی سپری شد. بعد این داداش بیشورم فهمیده بود من اینو دارم، حق و سکوت میگیره از من، اینو از من میگیره. یه شب دست این بود یه شب دست من. ببینید ما چقدر امکانات نداشتیم. من و داداشم روی یه دونه عکس جورا پاریزیان هووی هم بودیم. بعد این عکس تا اینجا بیشتر نبود. من هیچ تصوری درباره بالاتنه معشوقم نداشتم.
اومدم به خودم گفتم حمید بیا تو تصوراتت یه بالاتنه واسه این بذار، حداقل تو ذهنت این بالاتنه داشته باشه. تمام دور و بریای من چادر چاقشوقی، بالاتنه هر کدوم از اطرافیانم میذاشتن روی این چادر، میومد رو پا رو میگرفت. بعد ماهواره اومد، یه کانال آموزشی داشتیم ما، یه خانومی 4-5 ساعت با تلفن حرف میزد، 12 شب که میشد این جوراباشو در میآورد. یه کیفی میکردیم ما. بعد این واسه ما جنبه آموزشی داشت، این نمیرفت مرحله بعد، ما نمیدونستیم مرحله بعد چیه. اولین باری که من دوست دخترم آوردم خونه جوراباشو در آورد، هنگ کردم. یه خورده اون نگاه من کرد، یه خورده من نگاه اون کردم. برگشت گفتش که حمید ایشالا میدونی میخوای چی کار کنی دیگه. گفتم تلفن بیارم برات. من دو داداشم اینو جدی میگم این واقعیت داره. بابا اینا رفته بودن شهرستان، با دو داداشم زده بودیم کانال داشتیم نگاه میکردیم. مصطفی تلفن رو برداشت برگشت گفتش که الان زنگ میزنم به این زنه میگم زودتر جوراباشو در بیاره. زنگ زده بود به یه زن روز لوری حرف میزد بعد ببین ما بچه بودیم نمیدونستیم تلفن راه دور چیه، قبض تلفن اومد. بابام رفت پرینت تماس رو گرفت، دید ما اون یه هفته هر شب زنگ زدیم خارج، جاتون خالی، یک کتکی خوردیم. یک هفته بعد ساعت 12:30 که شب ما خواب بودیم، بابا اومد بیدارمون کرد، شروع کرد ستامون رو زدن، نگو زده اون کانال شما رو زیر تصویر شناخته. بعد ویدیو اومد، بعضی از فیلم ها صحنه داشت، بالاخره ما یه چیز دندونگیر دیدیم. یه بار با حسین رفیقم نشسته بودیم داشتیم یه فیلم جنگی میدیدیم، حسین گفت یا این خاطره رو نگو تو اجرادی، اگه گفتی اسم منو نبر. با حسین نشسته بودیم داشتیم یه فیلم جنگی میدیدیم، یه تأکیدم میکنم با حسین، بچه‌ها حسین افخمی.